What I have here is a chain of dominoes. Each one is 1.5 times larger than the previous one. And the smallest domino is about 5 millimeters high and 1 millimeter thick. And I will carefully place it. And there are 13 dominoes. And the largest domino, it weighs about 100 pounds and is more than a meter tall. Ready? Boom. That was 13 dominoes. If I had 29 dominoes, the last domino would be as tall as the Empire State Building. دوست من سلام، امیدوارم هر جا که هستی حالت خوب باشه. امروز یک سوالی ازت دارم. تا حالا چند بار شده اتفاقاتی تو زندگیت رخ بدن که تاثیر خیلی زیادی رو زندگیت داشتن و اصلا زندگی تو از این رو به اون رو کردن، و یا یه سری مسائلی پیش بیان یا یه سری اتفاقات خیلی مهم و بزرگ که خودت بپرسی که چرا این مسئله پیش اومد، اصلا این اتفاق از کجا پیدا شد؟ اینجاست که به قانون اثر پروانه‌ای برمیخوریم. این قانون به این نکته اشاره داره که اگر یک پروانه در جنگل‌های آمازون بال بزنه، میتونه یک طوفان یا یک تسونامی در آمریکای شمالی به وجود بیاره، یا حالا اگه مثلا همین پروانه توی آمریکا بال بزنه، میتونه یک طوفان یا تسونامی در ژاپن به وجود بیاره. حالا چه اتفاقی میفته اگر با این قانون آشنا نباشیم و از اتفاقات کوچیک و بی اهمیت زندگیمون به سادگی رد شیم؟ تحقیقات نشون داده که 60 تا 70% افرادی که در طول زندگیشون، در طی زندگیشون عادات غذایی ناسالم رو دنبال می‌کردن، بعد از حالا 10 سال 20 سال بسته به اون شخص، بعد از 10 سال 20 سال یا 30 سال دچار سکته قلبی شدن. در اصل طبق این قانون اتفاقات بسیار کوچیک و جزئی که به سادگی از کنارشون رد میشیم، در آینده باعث اتفاقات بسیار بزرگی میشن که روی زندگیمون تاثیر میذاره. به فرض مثال ممکنه که شما بعد دیدن یک فیلم، بعد شنیدن یک وایس یا پادکست، یا بعد خوندن یک کتاب، بعد یک سمینار یا همایش خاصی، زندگیتون از این رو به اون رو بشه به خاطر تأثیر خیلی زیادی که اون مسئله روی زندگیتون داشته. خود من بعد از اینکه کتاب مراقبه جیمز هویت رو خوندم، زندگی واقعا از این رو به اون رو شد و حتما به شما هم توصیه میکنم این کتاب رو بخونید. یا به فرض مثال بارها شده از خیلی‌ها شنیدیم که میگن همه چیز از اون یک نخ سیگار تفریحی شروع شد و الان خب همون خیلی‌ها روزی 2 الی 3 پاکت سیگار میکشن. مسئله همینه، از مسائل کوچیک و به ظاهر بی اهمیت اتفاقات بسیار بزرگی میتونه رخ بده. حالا سوالی که برامون پیش میاد اینه که اصلا چطور بتونیم این اتفاقات کوچیک رو پیدا کنیم، شناسایی کنیم، از کجا بفهمیم واقعا چیزی که داره پیش میاد مثبت یا منفی. یک نقل قولی است در انجیل که میگه که درخت خوب میوه خوب میده و درخت بد میوه بد. با یه حساب 2 تا 4 تا یکم منطق و اصول هم قاطیش کنیم، میتونیم متوجه بشیم، یکم آینده نگری کنیم، میتونیم متوجه بشیم که آیا اتفاق کوچیک، رفتار کوچیک، عادت کوچیکی که من امروز دارم در خودم ایجاد میکنم در آینده قراره به من ضرر بزنه یا قراره بر من خوب باشه، به من سود برسونه، قراره در زندگیم تاثیرات مثبت بزرگی رو ایجاد کنه. در قسمت‌های بعدی اثر پروانه‌ای من میام در هر پست به یک نمونه از همین عادات و رفتارهای کوچیکی که میتونن تاثیرات بسیار مثبت و بزرگی رو زندگیمون بذارن و اشاره میکنم. و خیلی بهتر میشه اگر از همین امروز از کنار اتفاقات بظاهر کوچیک و بی اهمیت زندگیمون نگذریم، یا خیلی اوقات نه، از کنار اتفاقات کوچیک بگذریم تا تبعات منفی در آینده برامون نداشته باشن. حالا یه سوال مهم، چه اتفاقی، چه شخصی، چه مسئله‌ای، چه کتابی، چه فیلمی باعث شده در زندگیت اتفاق بسیار بزرگی رخ بده و زندگی تو از این رو به اون رو کنه؟ برام کامنت کن و پست هم حتما سیو کن، چون بعداً اگه یادت بره برای یادآوری مطمئناً بهش احتیاج پیدا می‌کنی. هر جا هستی شاد و موفق باشی. خدا نگهدار.